کمای گل سلام. یک است دیمنا ویدیو است برای امزو ذهنی تمرین کست باین دزی ویدیو ما میخوایم کست یک سوال مطرح کنم و پیش از اینکه ما سوال مطرح کنم کم بک‌گراند بگم چرا ما این سوال انتخاب کردم. دیگه ای ابزرویشن از ما است، مدام مشاهده از ما است که زیادتر دیسکشن ها که دمانی حاضر موشه او کست بنیاد چی کست دبلی سوشل پروگرس است. دیگه البته زیادتر بحثا کست کم ما کی مطابق سنس از ما مطلب کم کنفیوزد است دزی سنس که مطلب مردم میخواه اصل موضوع سوشل پروگرس است، لیکن او کست کنفیوز میشه قد دیگه ٹاپیکا کست دیگه دمانیزی دو ریزن است. یک ریزن این تر است که رایولری که دمانی خودی حاضر است خودشم خبرن که مطلب شاید یک خاصیت از مو قوم است که مطلب منیز مو رایولری شاید کم زیادتر است، مطلب شاید ایسی کلچر مو باشه. دیگر ریزنی تر است که مطلب کانسپت سوشل پروگرس که است از منی خودی معاشره حاضر جو برو بدر نشته بلکه کست امپورتید است دزی سنس که مطلب یه ایدیا کست دیگه جای جوش ده دیگه ملکا کست تمرین شده و مو از خاطر ازی که مطلب معاشره حاضر یک معاشره مهاجر است دیگه ازرگو کست از منی چیزا کست از منی ازارجات کست دو از خاطری ظلمای سیاسی کست یا از خاطری معاشی مجبوری از خاطری جنگ دیگه از خاطری قتل عام کسی را مهاجرت کردن در پاکستان رفتن و در ایران رفتن در اینچ کسی اونار موقع تعلیم ملاو شدن، موقع هنر حاصل کدو ملاو شدن، موقع کم نفس راحت تر ملاو شدن که اونا کسی مطلب در یک آرامتر ماحول کسی کم زندگی کنن برای یک شورت وایل کسی دیگه ای کسی در اینچ کسی نا کسی نو ایدیاز گرفتن و نارمل است وقتی که مطلب تو در یک موقع ملاوم شد که مطلب تو اندیویژوال پروگرس کنه یا مطلب فیملیا که پروگرس نه بزن چه کسی سوشیزم مایه که مو سوشلی هم کسی پروگرس کنه و دیوم که مطلب از معاشره از رشد وی دیوم نه چیزا که شده او مهاجرت از طرف پاکستان و ایران طرفی مغربی ملک است که اینجی باز اینا را کسی مزید د نو ایدیا کسی نو اپورتونیتیز ملاو شدن کسی و اندیویژوالز کسی یا مطلب باز فیملیا کسی کم پیش رفتن بعض اینچ کسی مطلب سوچ مای مردمات سوچ نکه مطلب معاشریزم کسی سوشلی چطور پروگرس کنه. خب اینا مطلب د خلاصه د زی مطلب ایتر مای تر بگم که سوشل پروگرس مو صرف د حالی کانسپت ازی در حالی جور شدوه و انزی خاطر کسی د زیادتر بیس مشه و بیس که مشان زیادتر اینی است که مطلب مو دیر د کانتکستی معاشری آزرگی توخ کنه نه د زو سنس نیه بلکه کمپریزن میشه یک کټه کمپریزن کې میشه یسته کې اسلامی یک کانسپت کې مطلب کټه تیم است او کست از منی اسلامی گرفته میشه موچر کې شیعه است و د منی شیعه هم کست تصوری مدینه فاضله است سنی از خود خو تصوری مدینه فاضله داره شیعه کست از خود مدینه فاضله داره که او کست مطلب موقع که معاشره امام زمانی است دیگه یک کانسپت است در مقابل ازو که است معاشره یه چیز است که مطلب تو سوشل دموکراسی تو چیزا منه یا که مثلا کمونیزم که است در یک وقت که است تو مردمار که است وعده میداد که مطلب اونا که است اونا سوشلی ایمنسیپیٹ منه و امی تر که است کانسپت سوشل پروگرس دیگه که است فیمینیستا که است پیش منه که او ایمنسیپیشن یا آزادی خاتونو است. خلاصه ما مقصد از منی است که اینجا ما ساید بگیرم یا بگم کدام صحیحه یا کدام غلطه چر که اصل مقصد از این ویدیو کسا سوال کدوه برای جوانا کسا که اونا کسا بوگا دیگه نال کسا ما بخوایم که رکم بک‌گراند بدم تاکه مطلب مو برای سوچ کدوی برای زی که مطلب مو جوانایم که شوق در برای زی موضوع سوچ کنه वो कम बैकग्राउंड भी रखे मतलब मानी असल मानी सोशल प्रोग्रेस चीज است चल की अगर मतलब बाज मर्दमा तर सोच न की अगर तो द टर्म आइडियलिज्म कैसे बिगड़ी वो अलबत्ता कैसे as हकीकत बसियार कैसे दूरई कि مثلا मो बगी अगर फॉर मिसाल कैसे इंजे रिवोल्यूशन शुना या निजाम रकस्त मो बैरी कैसे दुनिया कैसे गोल गुलजार मशम एक एक आइडियलिस्ट सोच इधर कस्टम मतलब आइडियलिस्ट वन मो असता
دیگه او کسته کم از حقیقت دوره و این تجربه از مو کسته نشان میده پیشنه سنچری تا ای سنچری را هرچی قصد که مطلب آیدیای سوشل پروگرس که آمدن هیچ کدامش کسته دنیا را کسته ایدن جور نکده، باغ ایدن جور نکده، باغ قدن جور نکده، دیگه کسته جور نتنیسته، بلکه ما ایتر سعی بگم. خب بخوایم کسته کم میره بگراند بدم در نظر از ما کسته امریکا یک خوب مثال است در منیش کسته دیگه اگر که تاکي مطلب مو کانسپت سوشل پروگرس رو مو بگیم دیگه امریکا کسته از کالونی بریتانیا بنیاد شروع شد و او زمان کی کالونی بریتانیا بود مردمایی که اینجا میشست الان که اون از یوروپ آمدد مهاجرت کرده ماده بود اینا کسته حق ووت نداشتن و اینا کسته حق نمایندگی نداشتن خلاصه اینا کوشش کردن که حق نمایندگی بگیره بریتیش کنونس کنه دیگه اونا کسته قبول نکردن دیگه امزو خاطر اینچ کسته مردم ریولت کردن و انقلاب آوردن و اینا کسته ملک را کسته آزاد کردن ملک رو آزاد کردن دیگه این مطلب یک تایپی سوشل پروگرس است که مطلب یک وقت انقلاب من یک مردم کسته آزاد مگر یک خود مختار نظام جور منه دیگه این نظام که اینا کسته اینجا دمانی امریکا که جور کرده بودی کسته در بنیادی تهذیب روم و در بنیادی تهذیب در بنیادی فلسفه‌های یونانی کسته یونانی قدیم و همینطور روم قدیم کسته اینا جور کرده بود البته نه کسته منیزی کم چنجیز هم آورده بود لیکن منیزی کسته سیافامایی که اینجا در صورت غلام آورده شده بود اونا کسته شامل نبود و همیتر کسته خاتنو کسته حق ووت دهی نداشتن دیگه اگر اونایی که مطلب کم درباره جغرافی امریکا خبر هستن امریکا کسته طرف شمالش کسته کم یخ هسته و موسمی زمستانای دوردراز کسته درن و کم کویی ایریا هم هستن طرف جنوبش کسته کم زمین هم آوار هسته موسم هم کسته خوب هسته و اونچ کسته زیادتر کشت و کار کسته طرفی ساوت کسته میشه دیگه امزو خاطر چرک نورد کسته زمستانی دوردراز داره و امزو خاطر دوران زمستان دوردراز کسته که اینجا برف میزنه کشت و کار بند میشه فارمینگ بند میشه دیگه امزو خاطر اینج کسته غلامی سنس نمیده اکنامیکلی برای این مردم سنس نمیده چرک اینا کسته زمیناش ریزه زمینای کوهی دیگه کسته زمستان دوردراز دیگه امزو خاطر فارم سایز هم ریزه و زمستان دوردراز هم دیگه کسته اونچ کسته غلام که باید تو پر سال باید از او کار بگیری که خاطر تاکه پروفیتیبل باشه از خاطر کسته اکنامیکلی سنس نمیده دیگه غلامی اینچ کسته زیاد روت نگرفت طرف نورد لیکن طرف ساوت چر که موسم خوب بود زمینا وار بود کټه کټه زمینا بود دیگه او پر سال کسته بلی زمینا کسته کشت و کار میشد از خاطر غلامی کسته غلامای سیافام کی بود او اکنامیکلی اونجا سنس میده چون نه از او پر سال از نه کار گرفته میتونست خلاصه گپ نورد ساوت سره زی مسئله غلامی منی خود جنگ نه اور کسته سیول وار مگه نورد کسته ساوت شکست میده و غلامی کسته بالش منه یا غلامی ختم منه یک تایپی سوشل پروگرس دیگه ندر تایپ سوشل پروگرس و د پیشنه سنچری مو تر کسته خاطینو حق ووت دهی میگره و زمو تر سیاها حق ووت دهی میگره یا ندر تایپی سوشل پروگرس است این مطلب ما درو مثال میدم مطلب چطور یک معاشره درو زمانی سوشل پروگرس موره دیگه و همیتر کسته وقتی که مطلب د سیکند ورلد وار کسته امریکا که مطلب قد الایز خو که جرمنی شکست میده و همیتر کسته ژاپن شکست میده بس برایزی که مطلب ای اردو ملک شکست خورده کسته که ملک تباه شده بود اینا کسته دمانی بلاکی کمونیستان را دیگه امزو خاطر اینا کسته امریکا کسته یک مارشل پلان برای اینا کسته اناونسمنت تاکه اونا کسته اکنامیکلی اونا دوباره بلی پای خستادش نه دوباره طرف ترقی بوره و اینا کسته در طرف بلاک شرقی کسته شامل نشنه دیگه باید بلی کسته وقتی که امریکا یک کامیاب اکسپریمنت که اینجا مونه نام اگر مو میتونه دیگه ملکار کسته که ملکایی که جنگ فول تباش داد نار کسته مو رست کنی بحال کنی دیگه چرا بنی چطور مو نمیتونی غربت را کسته مو مزمنی امریکا کسته چطور مو امریکا نمیتونی غربت ختم کنی که مو دیگه ملکا را میتونی مدد کنی اینجا مو میتونی کنی دیگه امزو خاطری کسته اینجا یک سوچ بال میشه دمنی امریکا کسته دمنی سیاستداناش کسته که رو مگه گریت سوسایتی مطلب پورا ایدیا که مطلب مو غربت را اینجا ختم کنی اور کسته دنوانی گریت سوسایتی میشه کسته خوب کتابم کسته دوباره گریت سوسایتی کسته لیکایش میتونش مو سرچ کنی دوباره خلاصه گپ اینی سوچ که مطلب کی موزونه ملک غربت را ختم کنی یا مثلا ناجوری را ختم کنی یا مثلا کسته چیزا کسته تعلیم را کسته استانداردایز منی اینا کسته تمامش کسته یک گریت سوسایتی که موجود نی اینا تمامش کسته مانی سوشل پروگرس میده خب خلاصه گپ
शायद ही मतलब मकसद इसमें कि मां तारीख अमेरिका बयान करूँ एक लेकिन मैं खास की मिसाल بدم की सोशल प्रोग्रेस कस्ता मानिश चीज است आइडियलिस्ट वर्सेस یک چیز که درو دموشه خب دیگه ای طرح که ما اینج درو دعوا نمونم که مطلب امریکا کسته یک سوشلی یک پروگرس ملک دینا دیگه ملک ازی که زو معامله زور مثلا کانادا کسته نسبت امریکا بسیار معامله صحت و تعلیم و چیزا کسته زور و همونطور اسکندیناویان کنتریز کسته زور ماډل از نه کسته سری امریکا کسته بهترتر است خلاصه گپ این چی کسته استرگل کسته جاریه مقصد از مو نیه که مطلب ما کمپیر کنم که امریکا را قد دیگه ملک آره مقصد از موست متبلی معاشره آزرگی بای دیگه آزره ایج وقت دینوانی مطلب می معلوم تاریخ شی مو دینوان یک ملک آزره دینوان یک ملک نبوده دیگه معاشره آزره کسته معاشره که دمانی هزار جاد است اونا کسته حساب کنو که تهانوز کسته خلاف از نا دیسکریمینیت کسته موشه و اونا کسته دینوانی یک برابر شهری تبال حاصل در وجود خود برقرار نکردن و همو ترکی دیگه معاشره آزرگی کسته و دیگه پاپولیشن های آزرگی کسته اونا پاپولیشن های مهاجر است دیگه مزه خاطری سوال امپورتنت ہے برای آزرگوی کی میخواید از باره سوچ کنه برای ازنا امپورتنت است که مطلب سوشل پروگرس در کانتکستی معاشره آزران در زی حالات که هستن چه که تو آزرجات تو اونی مردمایی که مهاجر هستن سوشل پروگرس برای آزران چی معنی میده یک سوال است که نوجوانای ازمو که میخواین که درو شناخت رو جور کنن اونا کسته باید دوباره بیشتر سوچ کنه نه که مطلب دزی سنس که اگر مو بگری او آیه سوچای که مطلب دیگه مردمان سوچ کرده دیگه فلسفرار کی مطلب مو گبزنار بگری یا دیگه معاشرار کی مو گبش بگری موز نه یاد گرفته میتونه اونار مو مثال داده میتونه لیکن او برای معاشره مو کسته اپلیکیبل نمیشه برای زی که مطلب برای معاشره مو اپلیکیبل شنه برای زو باید کسته مو بس خود دیفاین کنی کی و کدام کسته برای مو کدام بنچ مارک رکی مو حاصل کنی مو بگی مو سوشلی پروگرس کنی او بنچ مارک دمنه معاشره آزاد کانتکستی چیز میتونه باشه این سوال است یک بسیار سوالی شاید سخت سوال باشه در نظر از ما گرچه آسان معلوم میشه لیکن بسیار سخت سوال خاص طور پر برای نوجوان بچه و دخترو که هستن که اونا فیوچر از ما است یک جهان تشکر